دوستان سلام. توی این ویدیو میخوام استراتژی بسیار مهم و کاربردی کانستنت زد فینیشینگ رو بهتون آموزش بدم. ببینید این استراتژی یک استراتژی فینیش هستش. استراتژی های فینیشینگ ماهیتشون به این شکل هست که مدلی که شما وارد پاور میل کردین رو شناسایی میکنن، پستی بلندی های مدل رو شناسایی میکنن، فرم هاش رو شناسایی میکنن و طبق اون حرکت میکنن. طبق مدل شما برنامه گرفته میشه و حرکت رو انجام میدن. استراتژی های فینیش به این صورت هستن، برعکس استراتژی خشنکاری مدل اریا کلیرنس که در کنار مدل بلوک خام رو بیشتر شناسایی میکنه و شما بلوکی که تعریف میکنید رو طبق اون حرکت میکنه و هر جا که بلوک خام داشته باشین و تعریف کرده باشین اون قسمت رو حرکت میکنه و ماشینکاری رو و خشنکاری رو در واقع انجام میده. ولی استراتژی های فینیشینگ مدلتون رو شناسایی میکنن، مدلی که وارد پاور میکردین رو، فرم هاش رو شناسایی میکنن و طبق اون حرکت میکنن. استراتژی کانستنت زد هم خب طبیعتا به همین صورت هست، مدل رو شناسایی میکنه و هر کدوم از استراتژی های فینیش یه قسمت خاصی از مدل رو شناسایی میکنن و طبق اون حرکت میکنن و برنامه گرفته میشه. استراتژی کانستنت زد خاصیتش به این شکل هست که شیب تند، شیب زیاد و دیوارهای عمود رو پیدا میکنه و اون قسمت ها رو ماشین کاری میکنه، حرکت میکنه. هر جای مدل شما که زاویه زیاد داره، شیب تند داره یا دیواره عمود داره، اون قسمت ها رو شناسایی میکنه و ماشین کاری رو انجام میده و توی اون نواحی حرکت میکنه. پس شیب ملایم رو شناسایی نمیکنه و حرکت های منظمی توی شیب ملایم نداره. ما برای شیب ملایم از استراتژی کانستنت زد استفاده نمی کنیم، فقط برای دیواره های عمود و زوایای تند، زوایای با شیب زیاد. و واسه این قسمت ها برنامه بسیار تمیز و خوب گرفته میشه، منظم گرفته میشه. شیب ملایم توش به درد ما نمیخوره این استراتژی. خب این مدل رو من آوردم روش استراتژی کانستنت زد رو بهتون توضیح بدم. این مدل رو هم رو که میبینید یه تقریبا مکعب مستطیل هستش. این پاکت های داخلش، این فرم های داخلش رو ببینید، دیواره عمود هست. درسته، دیواره عمود هستش. پس کاملا استراتژی ما به درد این مدل و ماشینکاری این قسمت ها میخوره. دیواره عمود داریم و استراتژی کانستنت زد میتونیم استفاده کنیم و نتیجه خیلی خوبی میده. عرض کردم خدمتتون دیواره عمود و شیب تند رو این استراتژی کانستنت زد به خوبی در واقع ماشینکاری میکنه و برنامه میگیره. خب اینجا ما میخوایم داخل اینها رو ماشینکاری بکنیم. قبل از اینکه ما وارد استراتژی بشیم میایم مدلمون رو کامل برانداز میکنیم، اندازه هاش رو با بلوک خاممون مطابقت میدیم. به طور مثال اگر اینجا طول کار من 190 هست، مدل خامتون رو اندازه بزنید، حتما از 190 بیشتر باشه که در واقع ماشینکاری کامل انجام بشه و هیچ قسمتی در واقع نمونه که ماشینکاری نشه و سفید نشه. اصطلاحاً وای شما در واقع عرض شما 130 هست، عرض قطعتون رو با کولیس اندازه بزنید، حتما مدل بلوک خامتون رو از 130 حتما بیشتر باشه. ارتفاعتون وقتی زدتون 30 هست، ارتفاع رو اندازه بزنید از 30 حتما بیشتر باشه. این اندازه ها رو ما چک میکنیم با مدلمون. بعد از اون میایم مدلمون رو کامل برانداز میکنیم، نگاه میکنیم ببینیم چی داریم داخل این مدل. ما گفتیم این چهارخونه ها و این پاکت ها رو ما میخوایم ماشین کاری بکنیم. اینجا الان چیزی که ما نیاز داریم که بفهمیم اینه که این گوشه ها ار چنده. ما بر اساس این ارها ابزارمون رو میخوایم انتخاب بکنیم که این گوشه ها رو در بیاره ابزار ما. میام اندازه میزنم.
خب اینجا ار من، ببینید ار من 5 هستش. فرض رو بر این بگیرید که خشنکاری شده اینا و یه بار چند دهمی، 3 دهمی، 4 دهمی یا بالا بیشتر از این دیواره گذاشتیم که فینیش بکنیم و حالا ما استراتژی کانستنت رو می‌خوایم استفاده بکنیم که این دیواره ها رو، این داخل رو فینیش بکنیم. فرض بر این بگیریم که خالی شده این شیارها و فقط 5 دهم به طور مثال از این دیوارها بار مونده و ما می‌خوایم فینیش بکنیم. میام این ارا رو اندازه میزنیم، ارش 5، 2 برابر میکنیم میشه 10. پس ابزار قطر 10 ما باید استفاده کنیم که این ار درست در بیاد. ابزار 10 بزرگترین ابزاری هست که ما میتونیم انتخاب کنیم و استفاده بکنیم برای ماشین کاری اینجاها. از 10 بزرگتر انتخاب بکنم چی میشه؟ این گوشه ها کامل در نمیاد، ار 5 به شما نمیده. شما 12 انتخاب بکنید این گوشه ها ار 6 به شما میده. پس بار یه مقدار اینجا میمونه. اگه قرار باشه چیزی این داخل بشینه و دقت داشته باشه، حتما باید این ار رو شما به اندازه در بیارید. پس ابزار 10 بزرگترین ابزاری هستش که من میتونم استفاده بکنم. 8 هم میتونید استفاده بکنید، 6 هم میتونید استفاده بکنید. این ار رو برای شما در میاره، ولی بیشتر از 10 بار اضافه میذاره اینجا بمونه. خب طبیعتا همشون مثل هم هست. این جاهای دیگرش هم ارش 5 ما از ابزار 10 میتونیم استفاده بکنیم. خب وقتی که فهمیدیم چه ابزاری میتونیم استفاده بکنیم، میتونیم دیگه کم کم بریم استراتژیمون رو در واقع کلکولیت بکنیم و محاسباتش رو انجام بدیم. خب قبل از اون ما نیاز به یک ورک پلن داریم. برای ورک پلن یه همچین قطعاتی که مکعبی شکل هستن، اول یه بلوک تعریف میکنیم. اینجا بلوک رو میزنم، کلکولیت رو میزنم، بعد اکسپت میکنم، بعد میام اینجا روی ورک پلن کلیک راست میکنم. این گزینه create an oriented work plan، این گزینه work plan position using block. توضیحشو دادم توی ویدیوهای قبلی. خب روی اون گزینه که بزنید، اون بلوکی که شما تعریف کردین، گوشه هاش و وسطش، هم بالاترین سطحش هم پایین ترین سطحش، یک سری گویی هایی رو، یک سری دایره هایی رو در واقع شکل میده. هر کدوم این دایره ها رو شما انتخاب بکنید، این توپ ها رو انتخاب بکنید، ورک پلنتون رو میندازه اونجا. ما اینجا میخوایم بندازیم وسط ورک پلنمون رو، ایکس مون وسط باشه، وای مون وسط باشه و زد مون هم روی قطعه باشه. پس میام این رو انتخاب میکنم که ایکس و وای وسط هست و زدم هم بالاترین نقطه هستش. اینو انتخاب میکنم، ورک پلنم هم میفته اینجا. روی این گزینه میذارم که مدلم رو نشون بده، فعالش میکنم، میاد زیر شاخه ورک پلن، روش کلیک راست میکنم، اکتیویت رو میزنم، فعال میشه. بلوک من به هم میخوره چون که یک ورک پلن جدید من اینجا تعریف کردم و اون اعدادی که براتون خوندم در مورد طول و عرض قطعه الان داره بر اساس این ورک پلن محاسبه میشه و مقدارش جابجا میشه و به هم میخوره. میام دوباره روی بلوک میزنم، کلکولیت رو میزنم که بلوک من بیاد دوباره سر جاش. خب الان ورک پلن من افتاده وسط، ایکس وسط، وای وسط و زد هم روی قطعه. ورک پلن که ساختم، میرم سراغ استراتژی ها رو از اینجا میاریم، تول پس استراتژی. میام توی استراتژی های فینیشینگ. گفتم خدمتتون یک استراتژی فینیشینگ هست، برای پرداخت قطعه استفاده میشه. این گزینه کانستنت زد فینیشینگ. خب پس چی شد؟ من برای دیواره های عمود و زوایای تند از استراتژی کانستنت زد استفاده میکنم. از بالا شروع میکنم دونه دونه تنظیماتم رو انجام بدم. ورک پلن که خب انتخاب کردم و درست کردم براش، خودش میاد اینجا تعریف میشه. ورک پلن 1 الان تعریف شده اینجا. گزینه بعدی بلاک هستش، بلوک خام رو من براش تعریف میکنم. من داخل اینها رو میخوام ماشین کاری بکنم. ببینید من گفتم استراتژی های فینیش مدل رو شناسایی میکنم، ولی باید بلوک خام داشته باشیم که حرکت بکنه ابزار و برنامه گرفته بشه. بلوک خام نداشته باشه اون قسمت ها رو نمیشناسه و حرکت نمیکنه. مدل شما رو میشناسه، طبق اون حرکت میکنه، به شرطی که بلوک خام توی اون قسمت ها تعریف شده باشه. پس هر جا که شما میخواین برنامه بگیریم و ابزارتون رو حرکت بدین برای ماشین کاری، باید بلوک هم تعریف بکنید توی اون قسمت ها. خب من داخل این رو
این در واقع حفره ها رو میخوام ماشین کاری بکنم و بلوک هم دارم. ببینید بلوک من دقیقاً همون جایی که میخوام ابزار حرکت کنه وجود داره، پس برنامه گرفته میشه، مشکلی پیش نمیاد. میام قسمت بعدی، ابزار. خب گفتیم با توجه به اینکه ار ما 5 ما بزرگترین ابزاری که میتونیم استفاده بکنیم ابزار 10 هستش، پس ابزار 10 رو ما اینجا انتخاب میکنیم. اند میل میخوام استفاده بکنم، ابزار در واقع سرتیز. این پایین ها، گوشه پایین این حفره ها نگاه بکنید، اگر پایینش گوشه ها تیز هست اند میل باید انتخاب بکنید، چون اند میل گوشه های تیز داره. این گوشه های تیز رو بدون اینکه هیچ اری این گوشه ها بیفته برای شما در میاره. اگر احیانا روی قطعه‌ای داشتید کار میکرد که این گوشه ها پایین قطعه گرد هست و ار به طور مثال 2 یا 3 داره، شما حتما باید ابزار اردار استفاده بکنید، یعنی بیاید روی این گزینه رو انتخاب بکنید، تیپ ردیوس. اگر این گوشه های پایینتون و یا بالا هرچی اگر گرد بود، ابزار اند میل کیفیت سطح خوبی اصلا بهتون نمیده. اگر ایر داشتین یا گرد بود حتما تیپ ردیوس و یا بال نوز استفاده بکنید. اینجا ما دیواره عمود داریم و پایینش هم در واقع گوشه تیز هستش. ما اند میل جواب کارمون رو میده، نیاز نیست ابزار اردار استفاده بکنیم. اند میل رو انتخاب میکنم، اینجا قطرش رو میدم 10. تعداد پره های ابزارم رو میدم که ابزارم چند پر هستش، 4 پر هست، اینجا وارد میکنم. اسمش رو عوض میکنم، اند میل 10. هر ابزاری که انتخاب کردین حتما اسمش رو اینجا وارد بکنید. ابزار 1 و 2 و 3 و اینا نداشته باشه، حتما اسمش رو بزنید که قاطی نکنید. من میزنم اند میل 10، تعریف کردم. میام قسمت بعدی که نیاز دارم بهش لیمیت هست. برای تعریف کردن محدوده ما از لیمیت استفاده میکنیم. یه محدوده میتونیم یه وقتایی بکشیم که بهش بفهمونیم به مسیر ابزار، به استراتژیمون که داخل این محدوده حرکت بکنه یا بیرونش حرکت بکنه. من اینجا نمیخوام بیرون حرکت بکنه، گفتم دیواره ها رو میشناسه این ابزار، دیواره های عمود رو، پس طبیعتا ممکنه اینجا حرکت بکنه ولی اینجا حرکت نمیکنه. چرا؟ چون من اینجا بلوک ندارم، بلوک هم این داخل هست، فقط این داخل رو میشناسه. اینجا رو میشناسه ولی نمیتونه حرکت بکنه، چون بلوک خام اینجا تعریف نکردم، نیاوردم که اینجا حرکت نکنه و فقط این داخل برنامه گرفته بشه. خب پس نیاز به محدوده ندارم، بلوک من خودش اندازش درسته و همین داخل حرکت میکنه و بیرون نمیچرخه. نیازی به باندری ندارم. این گزینه‌ام اینجا نیازی بهش ندارم. میام پایین، تنظیمات اصلی خود استراتژی. این گزینه اینجا به دردم میخوره، اسپیرال یا تلفظ درستش اسپایرل. این حرکت های دورانی داره که در حین اینکه حرکت میکنه بار میده و ماشین کاری میکنه. این گزینه اگر فعال نباشه، شما اینجا مقدار استبدانی که وارد میکنی، به طور مثلا 1 میل وارد کردی، این 1 میل رو داخل قطعه کار نفوذ میکنه، وارد میشه و بعد یه دور کامل میزنه، دوباره 1 میل میره پایینتر و یه دور کامل میزنه. این 1 میل رو داخل کار داره بار میده، احتمال اینکه ابزارتون لب پر بشه زیاد هستش. ولی اینجا این گزینه کمک میکنه که حرکت دورانی داشته باشه ابزار. یعنی چی؟ یعنی اون 1 میل رو در حین حرکت بار میده، هی ضربه نمیزنه وارد چه داخل قطعتون. 1 میل رو کم کم که حرکت میکنه ابزار شما این داخل، کم کم بارش میشه 1 دهم، 2 دهم، 3 دهم، 4 دهم، 5 دهم، 6 دهم، 7 دهم، 8 دهم، هی ذره ذره میره پایین تا وقتی یک دور کامل رو زد 1 میل هم برداشته میشه. وقتی میره پایین دوباره هم ضربه نمیزنه، 1 میل رو در حین پایین رفتن ورمیداره، بدون اینکه به ابزار فشار بیاد، بدون اینکه ابزار شما لپر بشه یا کند بشه یا سر و صدای زیاد داشته باشه یا ضربه بزنه به قطعه. پس این گزینه اینجا به دردم میخوره. اینجا خب فرستکاری موافق اینجا برای من کارایی خیلی بهتری داره. کلای موافق هست، کانونشنال فرستکاری مخالف هست و یعنی میگیم که جفتش باشه. ولی اینجا ما کلایم یعنی فرستکاری موافق به دردمون میخوره که سر و صدای کمتری داره، باربرداری راحت تری داره و کیفیت سطح بهتری به ما میده. توضیحش رو توی یک ویدیو جدا بعداً ضبط میکنم براتون میذارم توی کانالم، تعریف فرستکاری موافق و مخالف رو.
باید حتما بدونید این رو، خیلی کمکتون میکنه. خب تلورانس رو وارد میکنم اینجا. این تلورانس دقت ماشینکاری من هستش. من اینجا چون دارم فینیش انجام میدم دقت بالایی میخوام، کیفیت سطح خوبی هم میخوام طبیعتا. اینجا من تلورانس 200 رو وارد میکنم. برای فینیش روی 200 یا 300 خوب هستش، کافی هست. خب اینجا من تیکنس رو دارم. گفتم فرض رو بر این بگیرید که ما توی این دیواره ها 5 بار داریم هنوز. میخوایم فینیش بکنیم، اینا رو روی صفر میذاریم بمونه، تیکنس دیواره و تیکنس کف. میخوام دیواره رو به اندازه اصلی برسونه، پس هیچ باری نمیخوام بمونه از دیوارها. اینو میذارم روی صفر بمونه. روی صفر باشه یعنی چی؟ یعنی هیچ باری برای من نذار از دیواره کامل، هر چقدر که هست، هر چقدر که اضافه بار داره این دیواره ها همه رو بردار. از کف هم همینطور، به کف هم که رسیدی هیچ باری نذار بمونه، کامل بردار. خب اینجا استبدان من هست. من این رو یه مقدار زیاد میذارم که برنامه زیاد طول نکشه که محاسبه بشه. چند 206. من اینو میذارم روی 4 میذارم که سریعتر گرفته بشه برنامه، یا 5 اصلا. خب این گزینه رو توی یک مدل جدا بهتون توضیح میدم. گزینه خاصی هستش. میام پایین‌تر. اینجا این قسمت رو نیاز دارم. رپید مووز، اینجا کلکولیت رو میزنم. توضیحاتش رو دادم قبلا، حالا توضیحات اجمالی هم اینجا بهتون میدم. ارتفاع ایمن و ارتفاعی که میخوام از اونجا نفوذ انجام بشه اینجا مشخص میشه. ارتفاع ایمن من اینجا ارتفاع در واقع حرکت سریع من که ارتفاع ایمن میشناسه اونجا و افزار سریع با سرعت بالا حرکت میکنه 10 هستش. یعنی چی؟ یعنی 10 میل بالاتر از روی کار من. 5 هم ارتفاعی هست که از اونجا نفوذ میکنه به داخل قطعه. میام پایین این گزینه. اینجا چیزی که من معمولا استفاده میکنم و نیاز هست، اینجا incremental plunge distance. اینجا من عدد 2 رو وارد میکنم. به چه معنی هست؟ یعنی 2 میلیمتر مونده به مدل، 2 میلیمتر مونده به قطعه آروم حرکت کنه، بیاد پایین، با سرعت بالا وارد نشه، با سرعت بالا بشینه ولی از 2 میل مونده برسه به قطعه با سرعت پایین حرکت بکنه که ایمنی بیشتری داره طبیعتا. میام این گزینه لید این، ورود ابزارم رو میخوام انتخاب بکنم. خب اینجا میذارم روی نان بمونه. روی نان حالت پیشفرضش هست، یعنی خیلی ساده صاف میره تو همون نقطه‌ای که میخواد شروع بکنه، میشینه و حرکتش رو انجام میده. گزینه‌های دیگه‌اش رو بعداً بهتون توضیح میدم. برای خروج ابزار هم من میذارم روی نان بمونه. کارش که تموم شد همونجا بلند میشه میاد بالا، حالت پیشفرضش هستش. برای این قطعه و در واقع این فرمی که میخوام بزنم این دوتا رو انتخاب کردم. ممکنه یه وقتا یه قسمتی بخوام ماشینکاری بکنم یه گزینه دیگر رو استفاده کنم، این گزینه رو استفاده کنم یا روی رمپ بذارمش. توی حالتهای مختلفش بعدا ویدیو میگیرم براتون میذارم. لینک رو دارم اینجا، اتصالات ابزار، اتصالات مسیر ابزار. گزینه اولم مربوط به جابجایی‌های کمتر از 10 میلیمتر هست برای ابزار. این رو میذارم روی استبدان. گزینه دوم برای جابجایی بیشتر از 10 میلیمتر هستش. خب چون ممکنه یه مقدار ریسکی باشه این حرکت ها، میذارم روی اسکیم. سومی رو هم میذارم روی اسکیم. معمولا بین همین دوتا انتخاب میشه و این گزینه زیاد کاربرد آنچنانی نداره، همین دوتا مهم هستش، ولی حالا ما این رو هم میذاریم روی اسکیم. اسکیم یعنی این که اگر ابزار من بیشتر از 10 میلیمتر خواست جابجا بشه اسکیم رو بخونه. اسکیم چی هست؟ همین عدد 5 که من اینجا وارد کردم. 5 میلیمتر میاد بالای قطعه، بعد حرکت میکنه، جابجا میشه، مستقیم جابجا نمیشه. 5 میلیمتر میاد بالا بعد جابجا میشه که جابجایی مطمئنی داشته باشیم. میذارم روی اسکیم. نقطه شروع رو اینجا باید براش مشخص بکنم. بلاک سنتر سیف یعنی از مرکز بلوک شروع میکنه، مشکلی نداره، خوبه. یعنی اول میاد مرکز بلوک بعد میره نقطه‌ای که میخواد شروع کنه ماشینکاری میکنه بهتر. این دوتا تیک رو من باید فعال بکنم. همون اینکریمنتال پلانج که 2 گذاشتم اینجا باید این تیک رو فعال کنم که اونو بخونه، این 2 رو بخونه و 2 میل مونده برسه به قطعه آروم حرکت بکنه.
end point نقطه پایانش last point safe هست، به این معنی که کارش هر جا که تمام شد همونجا میاد بالا، میره به ارتفاع ایمن و ابزار اسپیندل خاموش میشه. میذارم روی همین بمونه. فید و اسپید رو اینجا براش مشخص میکنم. دور اسپیندل رو اول باید مشخص کنم. ببینید وقتی فینیش میکنید یه قطعه رو یا یک دیواره رو، اگر کیفیت سطح خوبی میخواید که طبیعتا میخوایم، باید دورتون رو نسبتاً بالا انتخاب بکنید. دورتون رو بالا انتخاب بکنید، البته با توجه به متریالتون. فرض رو بگیرید که این یک قطعه آلومینیومی هستش، ما کیفیت سطح خوبی میخوایم. برای اینکه به کیفیت سطح خوبی ما بده، ما نیازه که دورمون بالا باشه، دور ابزارمون بالا باشه، کیفیت سطح بهتری به ما میده. برای قطر 10 دور 3000 مناسب هست برای فینیش کردن. این فید پیشروی هستش، سرعت حرکت ابزار و بارورداریش. این رو من روی 3000 میذارم. روی خود دستگاه یه سلکتورایی هست، یه دکمه‌ای هست که با اون میتونید این فید رو کم و زیاد بکنید. اینجا 3000 میدید، میتونید پای دستگاه کمش بکنید، اگر نیاز بود بیارید رو 2500، یا اگه نیاز بود سرعتت رو بیشتر بکنید روی 3500 ببرید. دور اسپیندل رو هم میتونید روی دستگاه تغییر بدید، متغیر هست. سلکتورایی که داره میتونید بیاریدش روی 2500 یا بیشتر با توجه به نیاز. ولی اینجا چون میخوایم فینیش بکنیم دورمون رو بالا گذاشتیم که از دیواره ها کیفیت سطح خوبی به ما بده، یه دیواره خیلی صیقلی و با کیفیت به ما بده. سومی سرعت نفوذ ابزار هست. با این سرعت به داخل قطعه نفوذ میکنه، بر اساس فیدتون خودش انتخاب میکنه. 300 رو عدد مناسبی هستش. اسکیم فید ریت اینم سرعتیه که باش حرکت اسکیم رو انجام میده. گفتم 5 میل میاد بالا و بعد حرکت میکنه برای جابجایی‌های بلند. 3000 خوبه، مناسبه. و در آخر کلکیولیت رو میذاریم که کارمون تموم میشه. و برنامه گرفته میشه. خب به این شکل ببینید این حرکت های صورتی رنگ حرکت اسکیم ما هستن، حرکت های اسکیم ما هستن. خب ببینید ابزار چیکار میکنه، میاد اینجا مرکز بلوک، نقطه شروع گفتیم بلاک سنتر، میاد مرکز بلوک توی حفره اول میشینه، اون 5 میل بار رو حساب میکنه. خیلی کمتر باید بار بدین، شما خواستین برنامه سریعتر گرفته بشه یا بارش رو بیشتر کردین. شما برای مثلا آلومینیوم یه همچین شکلی میتونید 0.2 یا 0.3 بار بدید. 0.3 تقریبا مناسب هستش برای یه همچین چیزی، برای ابزار قطر 10. به این شکل ببینید میشینه، بار میده و طبق همون حرکت میکنه و به این شکل حرکت میکنه دورانی و میرسه پایین، کارش تمام میشه، میاد بالا، میره سراغ بعدی، میره سراغ حفره بعدی. ببینید این حرکت صورتی حرکت اسکیم ما هستش، چون بیشتر از 10 بود جابجایی، حرکت اسکیم رفته، بلند شده 5 میل بالاتر از قطعه رفته، حرکت کرده، اومده اینجا این یکی رو زده، بعد تمام شده بلند شده اومده اینو زده، بعد اینجا اومده، بعد این و دوباره اومده اینو زده. به همین شکل حرکت کرده و کل این حفره ها رو برای ما ماشینکاری کرده و کارش هم که تمام شده اینجا آخرین شیار هست، آخرین حفره هست. کارش که تمام شده صاف اومده بالا و اینجا ابزارتون خاموش میشه و کارتون تموم میشه. گفتم 0.2 3 نهایتا 4 برای آلومینیوم توی یک همچین حالتی، همچین حفره با ابزار 10 استبدان مناسبی هستش. 2 3 انتخاب بکنید که نه ابزارتون بشکنه و هم بارورداری بهتر انجام بشه، کیفیت زد بهتر باشه، چون فینیش هم دارید میکنید. استبدان 0.3 اینا مناسب هستش براش. ممنونم که با ما همراه بودین. شب روزتون خوش.